جنایتکاری که توی دادگاه با توجه به اینکه 2 تا وکیل داشت از وکیلهاش درخواست میکنه که به حکم صادره اعتراض نزنن و حکم اعدامش رو میپذیره. اما یک درخواست از قاضی و دادگاه داره، اونم این که بعد از اعدام من جسد من رو دفن نکنید و در بیابان رها بکنید تا خوراک حیوانات وحشی بشم. اما مجرم چی کار کرده بود که خودش رو مستحق دفن شدن هم نمیدونست؟ سلام، من امیر خالقی هم. شما دارین تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که تو این کانال پرونده‌های جنایی واقعی رو با هم دیگه تحلیل و بررسی بکنیم تا از این طریق به یک آگاهی و هوشیاری برسیم تا با استفاده از این آگاهی و هوشیاری بتونیم خطر رو تا حد امکان از خودمون، خانوادهمون و اطرافیانمون دور نگه داریم. پس اگر تو هم علاقه‌مندی که تو این مسیر همراه ما باشی، تو این برنامه کنار من باش. میخوای منو بکشی؟ بکن. التماس میکنم همتون دست به دستم بدید دیگه مگینه دیگه به وجود نیاد. قبل از شروع برنامه یه تشکر ویژه بکنم یعنی من تو هر برنامه هر چقدر تشکر بکنم بازم کمه، از حمایت هایی که میکنید من رو و امیدوارم این حمایت ها ادامه داشته باشه، چون به بهتر شدن برنامه و بالا رفتن کیفیت برنامه بسیار کمک میکنه. ما در آینده نزدیک بنا داریم دکور برنامه رو جذابتر بکنیم، تغییر بدیم، امکاناتی به برنامه اضافه بشه که لیاقت شماست و در حدیه که بتونیم با هم دیگه یک برنامه درجه 1 رو شاهد باشیم. همین ابتدای برنامه از شما خواهش میکنم که 2 تا قلب کامنت بذارید، حمایت هاتون رو بیشتر بکنید و اعلام حضور بکنید تا بریم سراغ شروع پرونده امروز. 25 شهریور 1395 یک دختر 7 ساله به اسم کیانا سادات حسینی توی خونه خودش ناپدید میشه. اما یه ذره بیاییم عقب‌تر. پدر کیانا ساکن تهران بوده و پدر بزرگ کیانا ساکن نیشابور بوده. با پدر کیانا تماسی میگیرن و بهش اطلاع میدن که پدر بزرگ کیانا از درخت افتاده و دچار سانحه شده و حالش خوب نیست و باید به خونه پدر بزرگ کیانا برن. خب این خانواده از تهران سفر میکنن به نیشابور، خونه پدر بزرگ کیانا میرن تا ازش عیادت بکنن. اما توی تایمی که خونه پدر بزرگ کیانا بودن، پدر بزرگ کیانا حالش بد میشه، به بیمارستان منتقلش میکنن و پدر و مادر کیانا هم مجبور میشن که شب رو توی بیمارستان سپری بکنن. اما کیانا پیش کی بوده توی خونه؟ کیانا پیش مادر بزرگش توی خونه بوده تا پدر و مادرش فردا از بیمارستان برگردن پیش کیانا. دقیقا تو همین شبی که کیانا تنها بوده، کیانا ناپدید میشه. اما صبحش خب مادر بزرگش بیدار میشه، متوجه میشه که کیانا نیست توی خونه. اول احساس میکنه که رفته بیرون بازی بکنه. خب یه تایمی میگذره، یک زمانی سپری میشه، ولی کیانا بر نمیگرده. به پدرش اطلاع میدن. پدرش به خونه برمیگرده و همه با هم شروع میکنن به گشتن دنبال کیانا. خب ابتدا چیزی که بهش فکر میکردن، یعنی ما هم باشیم این فکر رو میکنیم دیگه، بچه رفته بیرون، شاید گم شده یا 2 تا محله پایینتر 2 تا محله بالاتر رفته بازی بکنه با بچه‌ای، با کسی، راه برگشت رو پیدا نمیکنه. اما بعد از اینکه چند ساعت میگذره و خبری از کیانا نیست، دیگه یه مقداری نگرانی ها بیشتر میشه. به اداره پلیس میرن و گزارش مفقودی و ناپدید شدن کیانا رو ثبت میکنن. خب ابتدا پلیس از اونا زمان میخواد تا شاید کیانا پیدا بشه. توی همین مدت زمان هم خانواده کیانا، اطرافیان، همسایه ها شروع میکنن به گشتن، جستجوها رو بیشتر میکنن، در حدی که یک آگهی، یک برگه‌ای که مشخصات کیانا روش ثبت شده بود رو تکثیر میکنن و چاپ میکنن و تو محله های مختلف پخش میکنن تا شاید یک کسی کیانا رو دیده باشه یا خبری ازش داشته باشه.
یک روز میگذره، یعنی فردای اون روز میشه و هیچ خبری از کیانا نیست. اینجا پلیس دقیق‌تر عمل میکنه و بتونم اینم بگم که یکی از پرونده هایی که پلیس عملکرد بسیار دقیق و سریع داشته توی این پرونده. در ادامه بهتون میگم چرا. پلیس میاد جستجوهاش رو دقیق تر میکنه. خب برای پلیس الان یک موضوع گنگه. کیانا داخل خونه بوده، آخرین بار داخل خونه دیده شده و فردا صبح، زمانی که میخوابه، فردا صبحش ناپدید میشه. اولین چیزی که برای پلیس مهمه اینه که از اطرافیان و خانواده شروع به بازجویی بکنه. از کل خانواده و فامیلا، کسایی که با این خانواده در ارتباط بودن، رفت و آمد داشتن، صحبت میکنن باشون، ازشون بازجویی میکنن. یک موردی به یک شخصی توی خانواده شک میکنن، کسی که سابقه کیفری داره و یک مشکل خانوادگی کدورتی هم با این خانواده داره. کی بوده اون شخص؟ شوهر عمه کیانا بوده. خب شوهر عمه کیانا فردی بوده به اسم مهدی 37 سالش بوده و خب خیلی زنا رفته بود سمت مهدی. پلیس به خاطر همین مهدی رو به اداره پلیس منتقل میکنه تا اونجا ازش بیشتر بازجویی بکنن. خب مهدی در ابتدا همه چیز رو منکر میشده دیگه، میگه او مثلا خبر نداشتم، خودتون دیدید من توی این یکی دو روزه خودم چقدر نگران بودم، چقدر دنبال کیانا گشتم، چقدر همراه خانواده بودم، اصلا من چرا باید بلای سر بچه ها آورده باشم یا چرا باید بدونم این بچه کجاست. خب همه توی نگرانی بودن، استرس داشتن، عصبی بودن، ناراحت بودن، تا اینکه برادر بزرگ مهدی به پدر کیانا زنگ میزنه و بهش میگه که مهدی کیانا رو دزدیده بوده. در همین حد میدونسته. خب زمانی که این رو به پدر کیانا میگه، پدر کیانا طبعا به پلیس اطلاع میده و پلیس دوباره از مهدی بازجویی میکنه. مهدی که اینجا میفهمه برادرش لو داده، موضوع رو لو داده، دیگه نمیتونه انکار بکنه و اعتراف تلخ و وحشتناکی رو میکنه. مهدی اینجوری تعریف میکنه، میگه شب قبل از 25م خب کیانا با مادر بزرگش داخل خونه بود و من اومدم جلوی خونه، چند بار در زدم اما کسی در رو باز نکرد. از روی دیوار رفتم روی پشت بوم و از پشت بوم وارد حیاط شدم و وارد خونه شدم. میگه زمانی که اومدم داخل خونه دیدم کیانا یه گوشه خوابیده و روش چادری انداختن و همون لحظه به ذهنم رسید که کیانا رو بدزدم. کیانا رو برمیداره، با همون چادری که روش بوده بیرون از خونه میبره، سوار موتورش میکنه که جلوی در پارک کرده بود، که البته کیانا هم یه خورده خواب و بیدار بوده، ولی زمانی که از شوهرمش میپرسه، از مهدی میپرسه که کجا داریم میریم، میگه پدرت خونه ماست، دارم تو رو میبرم پیش پدرت. کیانا رو میبره به خونه خودش. یک ساختمونی داشتن و خونه مهدی طبقه سوم اون ساختمون بوده. تا طبقه سوم میبره، کیانا رو میبره داخل خونه و برنامه‌ش این بود که به این بچه تجاوز بکنه و میگه زمانی که این بچه متوجه شد شروع به گریه کردن کرد، خیلی تقلا میکرد و بهم میگفت من به بابام میگم که منو اذیت کردی. میگه تو این لحظه من داشتم میخندیدم بهش و میگفتم بابات کجا بوده، اصلا بابات اصلا قرار نیست بیاد اینجا. کارش رو انجام میده، به این بچه معصوم تجاوز میکنه و بعد با این چادری که اونجا بود اقدام به خفه کردن این بچه میکنه و بعد جسد رو به یک باغی توی روستای صومعه انتقال میده. باغ هم مال پدر خانومش بوده، میدونسته که اونجا رفت آمدی نیست، کسی اونجا نمیره، کسی هم مطلع نمیشه. یک چاله خیلی کم عمقی اونجا بوده، جسد رو توی اون چاله میذاره و روش رو با یه سری نخاله و درای پیش ساخته و وسایلی که اونجا بود پر میکنه و میبنده. اما
مشکل مهدی با خانواده همسرش چی بوده؟ مدتی قبل یک وسیله‌ای، یک طلایی، تیکه طلایی توی خونه گم میشه و همه زنا میره به سمت مهدی. همه به مهدی مشکوک بودن. با توجه به اینکه مدتی بعد اون وسیله‌ای که گم شده بود، اون طلایی که گم شده بود پیدا میشه، اما باز نگاه‌ها به سمت مهدی منفی بود و همه با یک نگاه بدی بهش نگاه میکردن، با توجه به اینکه مهدی اعتیاد هم داشته. و مهدی چیزایی که توی بازجوییش میگه اینه که میگه من اون شبم مواد مصرف کرده بودم، با دوستان بودم و توی حال خودم نبودم که این کار رو انجام دادم، ولی خیلی پشیمون هستم. خب پلیس به محل اختفای جسد میره، جسد رو پیدا میکنن، به پزشکی قانونی منتقل میکنن. بعد از اینکه پزشکی قانونی آزار و اذیت و تجاوز رو تایید میکنه، پرونده ارجاع داده میشه به دادگاه تا برای بررسی های بیشتر و صدور حکم نهایی اقدامات لازم انجام بشه. زمانی که این پرونده رسانه‌ای میشه، خبر این قتل و این اتفاق وحشتناک توی جامعه منتشر میشه، همه بسیار ناراحت میشن و مثل خیلی از پرونده‌های ناراحت کننده‌ای که رسانه‌ای میشه درخواست دارن که به این پرونده زودتر رسیدگی بشه. رئیس قوه قضاییه وقت دستور میده که خارج از نوبت و در اولویت به این پرونده رسیدگی بشه و قاضی محمد رفسنجانی رئیس دادگستری نیشابور توی گزارشاش میگه این پرونده با سرعت زیادی و در اولویت بالا داره رسیدگی میشه و ما بعد از تکمیل مراحل اولیه این پرونده رو به دادگاه کیفری 1 ارائه دادیم و به زودی حکم دادگاه ارائه میشه. این چیزی بود که قاضی به رسانه ها گفت. این اتفاق هم میفته، توی مدت کوتاهی دادگاه رأیش رو صادر میکنه. 15 سال حبس برای آدمربایی و حکم اعدام به عنوان مفسد فی الارض برای مهدی صادر میشه. اما مهدی 2 وکیل تسخیری هم داشت که این 2 وکیل داشتن تلاش میکردن تا از مهدی دفاع بکنن. اما زمانی که حکم صادر میشه، مهدی ازشون میخواد که اعتراض نزنن و حکم رو میپذیره و یک درخواستی از قانون داره. میگه من زمانی که اعدام شدم، زمانی که مردم، لطفا من رو دفن نکنید، جسد من رو در بیابونها بذارید تا خوراک حیوانات وحشی بشم، چون لیاقت دفن شدن رو ندارم. این نکته رو بهش اشاره بکنم که مهدی قبل از دادگاهش 1 بار هم توی زندان خودکشی کرده بود که نجات پیدا کرده بود، سریعا به بیمارستان رسونده بودنش، اما بعد از اونم نظارت‌ها و نگهداری از مهدی دقیق‌تر بود که به دادگاه برسه. مهدی به هر حال عذاب وجدان داشت و از کاری که کرده بود بسیار پشیمون بود. حتی یکی از اون مأمورای اجرای حکم زمانی که قرار بود اعدامش بکنن، مهدی حکمش در ملأ عام بود، تعریف کرد، میگفت مهدی انقدر پشیمون بود، میگفت انقدر ناراحت بود، میگفت من کاری که کردم میدونم قابل بخشش نیست، ولی امید دارم که به هر حال بعد از مرگم خدا من رو ببخشه. و در نهایت هم حکم مهدی 10 مهر ماه در چهارراه انقلاب نیشابور در ملأ عام و در حضور جمع زیادی از مردم اجرا میشه. و این رو هم بهتون بگم جزو معدود پرونده هایی بود که از زمان دستگیری مجرم تا زمان اجرای حکم تقریبا 2 هفته زمان برد و به سرعت این پرونده بسته شد. این پرونده به ما این رو یادآوری میکنه که گاهی فقط محبت کردن به کودکانمون کافی نیست برای محافظت از اونها، بلکه آموزش، آگاهی و نظارت جزو مهمترین مؤلفه هایی هستند که ما باید توی ارتباط با کودکانمون در نظر بگیریم. من توی 2 برنامه دیگه هم تقریبا به این موضوع اشاره کردم که مربوط به کودکان بود. ببینید توی اغلب جرایم صورت گرفته علیه کودکان شخص مجرم غریبه نبوده و از آشنایان خود مقتول یا قربانی بوده. نکته‌ای که خیلی مهمه و باید بهش توجه بکنیم، چیزی که هممون داریم میبینیم توی جامعه، توی خانواده‌مون، این که باید به بچه‌ها یاد بدیم، آموزش بدیم، حرف بزنیم باهاشون که همه عمو نیستن،
همه خاله نیستن. اولین چیزی که توی آموزش با بچه ها باید بهشون یاد بدیم اینه که فاصله شون رو با آدم های غیر از خانواده رعایت بکنن. به همه نگن عمو، به همه نگن خاله. این خودش ایجاد صمیمیت میکنه، این خودش ایجاد نزدیکی میکنه و به بچه این سیگنال رو میده که این آدمه خطری برای تو نداره. در صورتی که گفتم دیگه اکثر مجرم ها که توی جرائم علیه کودکان دست داشتن یک آشنایی داشتن و از اون آشنایی استفاده کردن. به این نکته خیلی دقت بکنید. و این موضوع هم یادمون نره، مسئولیت حفاظت از کودکان یک مسئولیت همگانیه. ماها هممون باید حواسمون به هم دیگه باشه. در جهت آگاهی دادن، در جهت آموزش، هر کسی هر قدمی میتونه برداره تا یک جامعه به دور از خطر رو شکل بدیم. به یاد کیانای عزیز و همه کودکانی که قربانی خشونت شدن. ممنونم که تا اینجای برنامه همراه من بودید. لطف شما، محبت شما همیشه شامل حال من بوده. در آخر مثل همیشه میگم اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، از شما میخوایم کانال رو سابسکرایب بکنید، علامت زنگوله رو فعال بکنید تا از ویدیوهای جدید و آینده ما مطلع بشید و اونا رو از دست ندید. اگر برنامه رو دیدید که به آگاهی شما اضافه کرد و یا یک نکته مهمی رو به شما تذکر داد، خواهش میکنم ویدیوها رو با بقیه هم به اشتراک بذارید. شاید یک روزی توی یک لحظه بتونه جان یا امنیت یک شخصی رو حفظ بکنه. در نهایت اگر نظری دارید توی کامنت ها برام بنویسید، همشون رو میخونم و مطمئناً توی بالا بردن کیفیت برنامه ها تأثیر گذاره. سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.